تو خیلی از کشورهای دنیا شهرهای ساحلی اهمیت ویژه‌ای دارند و حتی در خیلی از این کشورها شهرهای ساحلی به عنوان پایتخت هم انتخاب شدن و در عین حال هم میتونن نقش خیلی مهمی رو در اقتصاد اون کشور بازی کنن. به همین خاطر و به دلیل اهمیت اقتصاد دریامحور طرحی مطرح شده برای توسعه 27 شهر جدید مولد در سواحل جنوبی کشور تا هم این سواحل توسعه پیدا کنند و هم با ساخت این شهرها اشتغال در حوزه ساخت و ساز رونق پیدا کنه و هم مشکل مسکن با ساخت خانه‌های ویلایی متراژ بالا تا حدی حل بشه. خب لازمه که صحبت کنیم. ما چند وقت پیش تو صفحه اینستاگراممون در رابطه با اربن اوشن لب که یکی از اندیشکده‌هاییه که به طور خاص برای شهرهای ساحلی کار میکنه صحبت کردیم و این مسئله رو گفتیم که از نگاه این اندیشکده به علت اینکه 20% از جمعیت آمریکا در شهرهای ساحلی زندگی میکنند، این شهرها اهمیت زیادی دارند و باید به طور خاص بهشون توجه بشه که اگر به نقشه این کشور نگاه کنید متوجه تراکم بیشتر شهرها در سواحل شرقی و تا حد غربی اون میشید و این مسئله تراکم بیشتر شهرها در سواحل فقط هم به آمریکا خلاصه نمیشه، بلکه ما میتونیم این مسئله رو در سواحل جنوب شرقی کشور اسپانیا و همینطور در شرق و جنوب شرقی کشور چین هم مشاهده کنیم. اما این مسئله در رابطه با کشور ایران کاملا متفاوته، چرا که با وجود خط ساحلی جنوب کشور تراکم شهرهای ایران بیشتر در شمال، شمال غرب و غرب کشور قرار داره که دلیل اون به طور تاریخی مربوط به آب و هوا و جغرافیای ایرانه، چرا که این کشور در کمربند بیابانی دنیا قرار داره و میانگین بارش کمتری رو نسبت به دیگر کشورها داره و استانهای شمالی، غربی و شمال غربی کشور ما وضعیت مناسبتری در حوزه دسترسی منابع آبی دارند و به جز خوزستان، 3 استان جنوبی و ساحلی دیگر ما میانگین بارندگی سالانه کمتری رو دارند. در این حال میانگین دمای بالای محدوده خلیج فارس و دریای عمان به طور تاریخی باعث شده تا جمعیت کمتری به سمت این محدوده جذب بشه، اما با پیشرفت تکنولوژی و امکان شیرین‌سازی آب دریا وضعیت تغییر کرده، به طوری که اگر به تراکم شهرهای کشورهایی مثل عمان و امارات متحده عربی نگاه کنید متوجه تراکم بالای شهرها در سواحل این کشورها میشید. هرچند که این اتفاق برای استانهای جنوبی ما نیفتاده و ما هنوز در این استانها تراکم جمعیتی و شهری کمتری رو نسبت به سایر استانهای کشور داریم، به طوری که هیچ کدوم از 9 کلان شهر اصلی ما در این 3 استان قرار ندارند و این عدم توجه و عدم توسعه شهری این استانهای ساحلی از دلایل اصلی پیشنهاد دادن طرح ایجاد 27 شهر مولد جدید در استانهای جنوبی کشوره که برای این 27 شهر 54 نقطه پیشنهادی رو مطرح کردن که 14 نقطه در استان سیستان و بلوچستان، 17 نقطه در استان هرمزگان و 16 نقطه هم در استان بوشهر و 7 نقطه در استان خوزستان قرار داره که در نهایت از بین اینها 27 نقطه رو قرار توسعه بدن. هرچند که اطلاعات بیشتری در رابطه با این طرح وجود نداره، اما بیایید با همین اطلاعات کم چند تا سوال در رابطه با این شهرها بپرسیم. نکته اولی که بسیار حائز اهمیته بحث تأمین منابع آبی برای این 27 شهره، چرا که همین الان هم وضعیت منابع آبی ایران اصلاً خوب نیست و این مسئله در حوزه منابع آبی زیرزمینی بدتر هم میشه و مصرف بیش از اندازه این آبها باعث شده تا 67% از دشت‌های کشور تبدیل به دشت ممنوعه بشه که اتفاقاً 21 نقطه از اون 54 نقطه پیشنهادی بر روی دشت‌های ممنوعه و بحرانی قرار داره و اگر هم قرار منابع آبی از طریق شیرین‌سازی آب دریا تامین بشه، باید پرسید برای چه مقدار جمعیتی با چه نوع از مصرفی و چه مقدار هزینه‌ای در هر متر مکعب قرار این شیرین‌سازی صورت بگیره. نکته دوم تامین منابع انرژی برای این شهرهاست. شهرها تو موارد مختلف انرژی رو مصرف می‌کنند که به طور خاص می‌تونیم به مصرف انرژی در بخش حمل و نقل و ساختمان اشاره کنیم. همونطور که در ابتدای ویدیو گفتیم، هدف ساخت خانه‌های ویلایی با متراژ بالاست. پس ما با شهرهایی به تراکم پایین یا همون فرم شهری پراکنده مواجهیم که این یعنی جابجایی بیشتر با حمل و نقل شخصی و افزایش مصرف انرژی توسط خودرو و ساخت شهرهای خودرو محور و به دور از پیاده مداری و یا حمل و نقل سبز. از طرف دیگه خود ساختمان‌ها در حوزه‌های مختلف انرژی رو مصرف می‌کنند که یکی از اونها سرمایشه و با توجه به میانگین دمای بالای سواحل جنوبی کشور مصرف انرژی به طور قطع در این حوزه زیاد خواهد، چرا که در صورت عدم تامین انرژی برای سرمایش زندگی توی اون محدوده سخت میشه. حالا با توجه به این مسئله
انرژی مورد نیاز در این حوزه قرار چجوری تامین بشه؟ آیا ایجاد مزارع خورشیدی مد نظره و یا قرار زیرساخت‌هایی برای استفاده از انرژی‌های تجدیدپذیر فراساحلی ساخته بشه و چقدر هزینه به همراه داره؟ نکته بعدی بحث اشتغاله. با ساخت این 27 شهر و بارگذاری جمعیت در این نقاط، مسئله وجود شغل اهمیت زیادی پیدا می‌کنه. چرا که شهرها جدایی از محل سکونت، محل فعالیت هم هستند و حضور توی این شهرها و مهاجرت به سمت سواحل جنوبی کشور نیازمند اینه که این افراد بتونن جدایی از محل سکونت درآمدی هم داشته باشن. پس این سوال پیش میاد که برای این شهرها چه نوع فعالیتی پیش بینی شده؟ آیا قرار نقش صنعتی داشته باشن و یا خدماتی و یا قرار نقش متفاوتی رو بازی کنن؟ اما در نهایت میخوایم یک سوال رو از شما به عنوان مخاطب بپرسیم که آیا اگر تمامی این موارد به درستی تامین بشن، حاضر به رفتن و مهاجرت به سمت این شهرها هستید و یا فکر میکنید دیگران حاضر هستند به این شهرها برن؟ برای ما حتما تو بخش کامنت ها نظرتون رو بنویسید و یا اگر سوال دیگه ای دارید با ما مطرح کنید تا بیشتر در رابطه با این موضوع صحبت کنیم. و این رو هم در نظر داشته باشید که خط ساحلی جنوب کشور در نهایت باید توسعه پیدا کنه، اما ماهیت و نحوه این توسعه و کمیت و کیفیت اون اهمیت بالایی داره، چرا که منفعت و یا زیان اون برای کل کشور خواهد